حکایت پادشاه غور با روستایی. شنیدم که از پادشاهان غور یکی پادشاه خر گرفتی به زور. خران زیر بار گران بی علف، به روزی دو مسکین شدندی تلف. چون منعم کند سفله را روزگار، نهد بر تل تنگ درویش بار. چو بام بلندش بود خود پرست، کند بول خاشاک بر بام پست. شنیدم که باری به عزم شکار، برون رفت بیدادگر شهریار. تکاور به دنبال صیدی براند، شبش در گرفت از حشم دور ماند. به تنها ندانست روی و رهی، بینداخت ناکام شب در رهی. یکی پیرمرد اندر آن ده مقیم، ز پیران مردم شناس قدیم. پسر را همی گفت کی شاد بهر، خرت را مبر بامدادان به شهر. که آن نابجوان مرد برگشته بخت، که تابوت بینمش بر جای تخت. کمر بسته دارد به فرمان دیو، به گردون بر از دست جورش غریو. در این کشور آسایش و خورنمی، ندید و نبیند به چشم آدمی. مگر این سیه نامه بی صفا، به دوزخ برد لعنت اندر قفا. پسر گفت راه دراز است و سخت، پیاده نیارم شده نیک بخت. طریقی بیندیش و رأی بزن، که رأی تو روشنتر از رأی من. پدر گفت اگر پند من بشنوی، یکی سنگ برداشت باید قوی. زدن بر خر نامور چند بار، سر و دست و پهلوش کردن فگار. مگر کان فروماگی زشکیش، به کارش نیاید خر لنگ ریش. چو خضر پیمبر که کشتی شکست، وزو دست جبار ظالم ببست. به سالی که در بحر کشتی گرفت، بسی سالها نام زشتی گرفت. تفو بر چنان ملک و دولت که راند، که شنعت بر او تا قیامت بماند. پسر چون شنید این حدیث از پدر، سر از خط فرمان نبردش بدر. فرو کفت بیشار خر را به سنگ، خر از دست عاجز شد از پای لنگ. پدر گفتش اکنون سر خیش گیر، هر آن ره که می بایدت پیش گیر. پسر در پی کاروان اوفتاد، ز دشنام چندان که دانست داد. و از این سو پدر روی در آستان، که یارب به سجاده راستان. که چندان امانم ده از روزگار، که از این نحس ظالم براید دمار. اگر من نبینم مرو را هلاک، شب گور چشمم نخسبد به خاک. اگر مار زاید زن باردار، به از آدمی زاده دیو سار. زن از مرد موزی به بسیار به، سگ از مردم مردم آزار به. مخنث که بیداد با خود کند، از آن به که با دیگری بد کند. شهین جمله بشنید و چیزی نگفت، ببس اسب و سر بر نمد زین بخفت. همه شب به بیداری اختر شمرد، ز سودا و اندیشه خوابش نبرد. چو آواز مرغ سحر گوش کرد، پریشانی شب فراموش کرد. سواران همه شب همی تاختند، سحرگه پی اسب بشناختند. بران عرصه بر اسب دیدند و شاه، پیاده دویدند یکسر سپاه. به خدمت نهادند سر بر زمین، چو دریا شد از موج لشکر زمین. یکی گفتش از دوستان قدیم، که شب حاجبش بود و روزش ندیم. رعیت چه نزلت نهادند دوش، که ما را نه چشم آرمید و نه گوش. شهنشه نیارست کردن حدیث، که بر وی چه آمد ز خبث خبیث. هم آهسته سر برد پیش سرش، فرو گفت پنهان به گوش اندرش. کسم پای مرغی نیاورد پیش، ولی دست خر رفت از اندازه بیش. بزرگان نشستند و خام ناخواستند، بخوردند و مجلس بیاراستند. چه شور و طرب در نهاد آمدش، ز دهقان دوشینه یاد آمدش. بفرمود و جستند و بستند سخت، به خاری فکندند در پای تخت. سیه دل براهخت شمشیر تیز، ندانست بیچاره راه گریز. سر ناامیدی برآورد و گفت، نشاید شب گور در خانه خفت. نه تنها منت گفتم ای شهریار، که برگشت بختی و بد روزگار.
چرا خشم بر من گرفتی و بس؟ منت پیش گفتم همه خلق پس. چو بیداد کردی توقع مدار، که نامت به نیکی رود در دیار. وریدون که دشخارت آمد سخن، دگر هر چه دشخارت آید مکن. تو را چاره از ظلم برگشتن است، نه بیچاره بی گنه کشتن است. مرا 5 روز دگر مانده گیر، 2 روز دگر عیش خوش رانده گیر. نماند ستمکار بد روزگار، بماند بر او لعنت پایدار. تو را نیک پند است اگر بشنوی، وگر نشنوی خود پشیمان شوی. بدان کی ستوده شود پادشاه، که خلقش ستایند در بارگاه. چه سود آفرین بر سر انجمن، پس چرخ نفرین کنان پیرزن. همی گفت شمشیر بالای سر، سپر کرده جان پیش تیر قدر. نبینی که چون کارد بر سر بود، قلم را به زبانش روانتر بود. شه از مستی قفلت آمد به هوش، به گوشش فرو گفت فرخ سروش. که از این پیر دست عقوبت بدار، یکی کشته گیر از هزاران هزار. زمانی سرش در گریبان بماند، پسانگه به عفو آستین برفشاند. پسانگه به عفو آستین برفشاند، به دستان خود بند از او برگرفت. سرش را ببوسید و در بر گرفت. بزرگیش بخشید و فرماندهی، ز شاخ امیدش برآمد بهی. به گیتی حکایت شد این داستان، رود نیش بخت از پی راستان. بیاموزی از عاقلان حسن خوی، نه چندان که از جاهل عیب جوی. ز دشمن شنو سیرت خود که دوست، هر آنچه از سعایت به چشمش نکوست. وبال است دادن به رنجور قند، که داروی تلخش بود سودمند. ترش روی بهتر کند سرزنش، که یاران خوش طبع شیرین منش. از این به نصیحت نگوید کست، اگر عاقلی یک اشارت بست.